سلام. دیگه که نکردم. شناسنامه‌تو آوردی؟ بریم بریم وجود داشت. بده بده. فردا باباش پشت بیاد دانشگاه من چی بهش بگم؟ خب بگو چند روزی ازش خبر ندارم. همین حرفی میزنه میگه بگو خبر ندارم. همه عالم آدم میدونن من تو 24 ساعته با همیم. بعد جلوی رئیس دانشگاه من میگم خبر ندارم، مگه باور میکنن؟ نیما جان حالا تو هم بهونه میگیری عزیز من. بگو رفتن مشهد با دایی و زنش حرف بزنن. تموم شد رفت. شلوغش کردی اصلا ما را خورد میکنی. خب ببخش. خب حالا میگم دست درد نکنه. به پروانه سلام برسون. باش. مواظب خودتون باشین. مشکلی هم پیش اومد به من زنگ بزن. حتما. باش. قربان تو. دارا جان. بیا بچگی نکن. این بابایی که من میشناسم دخترشو به تو بده نیست. تو خدا دوباره شروع نکنی ما. بازم اما گفتن و حتو نشد. باش. ببین. بیا. نه لازم ندارم بابا بجنوتو. بگیر تو شهر غریب لازمت میشه دیگه. لوس نکن خودتو بگیر. قرض قبولا. نه عاشق چشم بودم. قرض برمیگردم بهت میدم. یادت نره مخلصی. خوب شد اولین بلیتو برای مشهد داشت. خوبه. میگم دارا میبریم یه چای بخوریم. تو بشی من میرم میگیرم. بیا. نمیخواد حال بری. شوخی کردم. میگم دارا بلیتمون مال کیه؟ ساعت چنده؟ یه ساعت و نیمه دیگه. وای چرا انقدر زیاد؟ حالا چقدر تو راهیم؟ یه چیزی حدود 15 ساعت. 15 ساعت؟ وای دارا این همه مدت چیکار کنیم تو اتوبوس؟ میتونیم فکر کنی. من فکر کردن رو دوست ندارم. مگه خوردنیه که دوست نداری؟ اگه خوردنی بود که دوست داشتم. میدونی چه دارم؟ من هر وقت فکر میکنم یاد معلم شیمیمون میافتم. بیا. حالا چرا معلم شیمی؟ آخه همش موقعی که مدرسه میرفتم میگفت فکر کن خانم علیزاده، فکر کن جواب سوالا یادت میافته. خب حرف حساب میزده. کجاش حرف حسابه؟ حرف حساب بله مال کسیه که درس خونده یادش رفته. من واسه من که سال یه بارم لای کتابم وا نمی کنم. میگم دارا چیز وقتی ازدواج کردیم هی راه نری به من بگی خنگا. نه فقط بهت میگم محشری دختر. ببین میدونی چیه؟ من فقط دوتا عیب دارم. یکی اینکه تو درس شیمی خنگم، دیگه من فکر کردم بعدم یاد همین. آخه ببین بستگی داره به چی فکر کنی. مثلا میتونیم با آینده اون فکر کنیم. ببین تو چشاتو به من تا بگی. زرنگی؟ بخوای من چشام ببندم تا تو فرار کنی؟ نمیبندم. تو چشاتو ببند، من فرار نمی کنم، نترس. بس خوبه. حالا بخونم اون فکر کن، بخونه که قرار بعدم توش زندگی کنی، بچه دار بشیم، فکر کن.
خانم، خانم بچه‌م کو؟ بچه‌تون؟ سلام آقا. یه دفعه سلام علیک کردی؟ خب پس دارو بلند شو. سلام. شما با هم نسبتی داریم؟ بله، یعنی قضیه بچه‌تون چی بود؟ بچه؟ کدوم بچه آقا؟ خودتون گفتین؟ من گفتم. من نگفتم به خدا. شما با هم نسبتی دارین؟ بله، پسر خالمه. همسرمه. بالاخره پسر خاله یا همسر؟ خب هر دوش با هم. کجا دارین تشریف میبرین؟ کجا تشریف میبریم دارا؟ مشهد. شناس ما همراهتونه؟ بله. نخیر. عقدنامه چی؟ عقدنامه؟ لطفاً با من تشریف بیارید. ببخشید، کجا تشریف بیاریم؟ بفرمایید خواهش می‌کنم. دارم. بردو برید. ببخشید جناب سرهنگ. صدفان خانم عزیز، ببخشید بوق زدن برای ماشین عروس قدغنه؟ خب آخه چیزه، اون ماشین عروس اصلا بوق نزد. حتما از سر شب زیادی بوق زدن، حالا دیگه خسته شدن. مثل ما ندارا؟ همینجا باشیم. آقا شما اونور، شما هم همینجا باشید خانم. جناب میگم اینجا هم زن مردونه داره، ولشون کن بذار راحت باشم. میشه خواهشن بی زحمت سر اینجا ران اندازیم؟ زحمت که داره خواهر، اما چشم. خانم شما بفرمایید تو، بعدش هم نوبت شماست. میگم دارا نه ترسی ها، ما که جنایت نکردیم. بفرمید. شما بفرمید. نه ترس، داریمه. مثل قدیم میخوریم یه سر تا سر بازار همه دون بکنم. سلام حاج آقا. سلام اون ندهیم. ببخشید حاج آقا، من میخواستم این رازه این چه وضعشه؟ این دوخه درسته اصلا که؟ بله الان دیگه متاسفانه حاج آقا بغداد همه خرابه دیگه. یه بالاخره همینجور شده دیگه بالاخره. خب شما چند سالتونه دخترم؟ 18 سال و 2 ماه و 14 روز. فتبارک الله. این موقع شب تو ترمینال چیکار می‌کردی؟ کاری نمی‌کردم حاج آقا، داشتم می‌رفتم مشهد. خب این که کار خوبیه، اما چرا بدون پدر و مادر؟ آخه می‌دونین چیه حاج آقا، آدم بعضی وقتا در برابر بعضی از عظمت‌ها تنهایی که میره یه احساس راحتی میکنه. تنهایی؟ بله. احساس راحتی؟ کاملا. پس این آقا پسری که با هاتون بود کی هستن؟ کدوم پسر آجا خواه؟ همون پسری که تو ترمینال.
آها اون پسره رو میگید. برو راستش حاج آقا اونم مثل که مسافر بود. من نشسته بودم گفت خانم میشه من بیام اینجا بغل دست شما بشینم. خب ادب حکم میکرد که من بگم بفرمایید. منم گفتم بفرمایید. اون آقای اومد نشست. به هر حال من خب انسانیتم هم همینو میگفت دیگه. مگه نه؟ انسانیت؟ بله. بله درسته. یعنی شما اصلا ایشون رو نمیشناسین؟ نه. احتمالاً هم نمیدونین اسمش چیه. والا تا اونجایی که من یادم میاد اسمشو نپرسیدم. آخه مگه من فضولم حاج آقا به من چه؟ صحیح. خب دخترم ممکنه بپرسم اسمتون چیه؟ سلام علیکم. بله حاج خانم. نه ما اینجا سرمون خیلی شلوغه. شما بفرمایید ببرید بچه ها رو دکتر. چشم. من هم خدمت میرسم. چشم. اطاعت میشه. خدا نگهدار. التماس دعا. در ضمن اسمتون رو هر چی میگید باید تو شناسنامه‌تون هم همون باشه. بله حاج آقا من اصلا از دروغ متنفرم چون از گناه‌های کبیرات. شما که دیگه خودتون بهتر میدونین این چیزا رو. بله شنیدم. حالا ممکنه اسمتون رو بفرمایید؟ سارا. فامیلیتون؟ حسامی. پدرتون در حیاتن؟ بله تازه مال خودمونم هست. منظورم اینه که در قید حیات هستن؟ بله متوجه هستم. بله در قید حیات هستم. ولی راستشو بخواید مادرم فوت کردن. البته بعدش دوباره پدرم رفتن ازدواج کردن. از اونجایی که همه پشت سر نامادری و هزار تا حرف میزنن و میگن چی هستن اصلا نامادری من اینجوری نیست. خیلی هم ماهه. عین مامان واقعی خودم میمونه. پس شما واسه چی بیخبر قصد داشتید که به مشهد برید؟ حاج آقا بی خبر نبودم. با هر دوتاشون خدافزی کردم. نشون به اون نشون که با خواهر کوچیکم خدافزی کردم. گفتم برات سوغاتی میارم. بابام هم تازه بهم گفتش که رفتی حرم بخوا که منم به طلبه. بسیار خوب. میشه شماره منزلتون رو بفرمایین؟ تلفن خونه؟ همونی که باش برای دور صحبت میکنین. متوجه هم چی میگید شما حاج آقا؟ خب شمارتون چنده؟ آخه ما که تلفن نداریم. یعنی باور کنم دخترم؟ نه باور نکنید. میدونید چیه حاج آقا ما تلفن داریم اما از اونجایی که نامادریم ضعف اعصاب داره بابام روزی هزار بار میگه که تلفنو. خب میفهمم. حالا آدرس منزلتون چیه؟ آدرس خونه؟ بله کجاست؟ ببخشید حاج آقا نمیتونم بگم. اگه خواهش کنم چی؟ من شرمنده بازم نمیتونم بگم. خب اشکالی نداره. بفرمایید اینجا رو یه امضا بکنی. امضا کنم برم خونه؟ حالا شما اینجا رو یه امضا بفرمایید. ببخشید سرکار اینجا در خروجیش کدوم طرفه؟ جناب نوبت من چی میشه؟ چی شد سارا؟ دارا اصلا نگی منو میشناسی. من تو اصلا همدیگر نمیشناسیم. تو حالا مثلا همدیگر ندیم. هرچی هم که ازت پرسیدم بزنش بگو منم مسافر بودم. بفهمید تو. ببخشید سرکار نگفتین در خروجی از کدوم بره؟ نگران نباشید. بالاخره در خروجی هم متوجه میشید از کدوم بره. بفرمایید تو. ممنون. مواظب ساکن باشید. اسم شما؟ دارا فرجامی. شغلتون؟ عکاس روزنامه. البته دانشگاهم درس میخونم. اون موقع شب تو ترمینال چیکار میکردی؟ داشتیم فرار میکردیم. فرار میکردین؟ بله داشتیم فرار میکردیم. بلیت مشهدم که گرفته بودیم به خاطر اینکه اتوبوس زودتر راه میافتاد. ممکنه بفرمایید برای چی فرار میکردین؟ تا وقتی که پدر مادرها به فکر خودشون باشن و روی بچه‌هاشون قیمت بذارن و بخوام باهاشون تجارت کنن برای بعضیا راه چاره ای نمیمونه. میشه بفرمایید این خانواده که میفرمایید خانواده شما هستن یا اون خانم؟ من خانواده ای ندارم. فقط یه خاله پیر دارم که اونم تو جنوب شهر توی اتاق قد غربی زندگی میکنه. پدر مادرم تو دسفول عمرشون دادن به شما. پدر سارا فکر میکنه من در شأن خانواده اونا نیستم. البته حقم داره. الان دانشجو هم و دست خالی. ولی همیشه اینطوری نمیمونه. خب پس چرا صبر نمیکنین وقتی که کاراتون تموم شد برید خواستگاری این خانم؟ من نمیخوام سارا رو از دست بدم. حتی اگه به قیمت زندگیم تموم بشه. میخواین دارم بزنین؟ بزنین اما من دست بردار نیستم. یه جوون تحصیل کرده که اینجوری صحبت نمی‌کنه. شما کجا شنیدی که تا حالا به خاطر یک اشتباه یک کیلو دار بزنن؟
حالا ممکنه راستشو بگی این موقع شب تو ترمینال چیکار میکردین؟ گفتم که ما مسافر بودیم، داشتیم میرفتیم مشهد. حالا اگه ممکنه تلفن این سارا خانوم به ما بدین. چرا از خودش نمیپرسی؟ پرسیدم، نگفت. من نمیتونم بدم، شاید سلام میدونسته که نگفته. خب، اینم حرفیه، اگه ممکنه اینجا رو امضا بکنید. دارا شما همینجا باشین تا من بیام. شما هم اون طرف بایستید. چه سرکار تو به اینا گفت ما هم دیگه رو نمیشناسیم؟ خب آره، جلوی اینا که اصلا نباید مغور بیای. اینا هم باور کنن. چاره ای ندارم. ببین دارا، دایی به من همیشه گفت آدم تا وقتی که خودش اقرار نکنه. نکنه تو بهشون گفتی؟ اینا 40 تای من و تو رو تو خواب درس میدن. آقا تو خواب چجوری میشه درس و گوش داد؟ دست بردار سارا، فکر کردی مردم کورو نفهمن؟ ببین دارا، من اصلا نه کاری به درس دادنشون دارم، نه کاری به اصلا من کاری به کار اینا ندارم. من میخوام ببینم تو بهشون چی رفتی گفتی. همه چیو؟ چرا نباید میگفتن؟ میگی تو نگفتی نمیتونن کاریمون داشته باشن، ما که جنایت نکردیم. وای دارا، همه اوضاع رو به هم ریختی. اوضاع از همون موقعی که این سروانه توی ترمینال ما رو گرفته بود به هم ریخته بود. بالاخره یه طوری میشه دیگه. چطوری میشه دیگه؟ همون طوری که دوست داریم. ببین من دفعه مرد و مردونه وایستادم، بالاخره تو باید زن من بشی. برو برگردم نداره. در ضمن تلفنت هم بهشون ندادم، گفتم از خودش بگیر. میگم دارا تو چقدر با قدرت حرف زدی. منم اگه بمیرم تلفنمو بهشون نمیدم. چیکار میکنم؟ مجبور شدم اونو ول کنن دیگه. میگه به شما نگفتم همینجا با نسید. بفرمایید بریم. کجا؟ کیفاتونو بذارین اینجا. لطفاً کفشاتونو درارید. اوه از عشق تو من مرغم، باور نداری قد بود. ال کن دیگه بابا، تو هم گیر دادی به شعرهای رو این دیوار. سلام علیک. آقا یکی نیست به این پسره بگه ابله جان، حالا کی داره میخواد اونجا بیاره بیاره؟ بابا میشه تو هم اینقدر قرقر نکنی ما. چی میگی نوکرتم؟ آخه مگه من رئیس جمهورم اونا به حرف من گوش بدن؟ حرف بهشون بزنم من اندازم پیش دارا جفشی شده. حالا شما خوبه؟ خوب هستی؟ ببخشی یه لحظه میخواستم برم تو یکی از دوستان اونو گرفتم. چیکار داشتی؟ رفیقم نمیشه داشتم یه لحظه بیشن کردم. فردا صبح دادگاه مون کردم. اون بغلی تو میبینی؟ آره 15 باره. جدی میگی؟ آره قربونت، ما دیگه حرفه‌ای شدیم. خب حالا چی میشه؟ بی خودی واسه من افغان نشا، یه چند تا شلاق مینویسن و بعدش هم هری. میگم یعنی با پسره تا کجا رفتی؟ والا جایی که خیلی نرفتیم، پارک و سینما از اینجور جاها بیرون. پس مهد کودکی دیگه. بابا تو که دهنت بوشی میده غلط میکنی میری دنبال اینجور کارا. شایدم از اون خورده شیشایی که همه رو سر کار میذارن. آره؟ نه به جون بابا، من فردا که از پزشک قانونی برگشتی معلوم میشه. این دیگه چیه؟ چی گفتی تو؟ بابا پزشک قانونی دیگه واسه این که معاینت کنن. بابات میندازتت بیخ ریشه این پسره. انگار بوزه توه نه؟ تو رو خدا شمالمونو میدم.
بچه جون اگه پای پارتی هم میخوای چرا از تو مهد کودک جورش میکنی؟ اینا هنو باید قنداخشن تا بیان دده خفشو احمق بی سبا عشقا لش کن تو از جنس اونا نیستی پسر جون فقط کاریو کردی که اونا میکنن برای همینم هم هست که الان اینجایی بیا بینی تو پاک کن ببینید حاج آقا من هم شماره خونمونو میدم هم آدرس اصلا هرچی که لازم باشه فقط تو رو خدا یه کار کنید بابام نفهمه منو میکشه خیلی خوب برو شماره تلفن و آدرستو بده به دفتردار سرکار ببرشون آقای حسامی بود خیلی توپش پره این چرا باید یا پدر یا مادر بیا خب برم ببینم نمیشه سلام علیکم بفرمایید دیشب دختر من آورد در اینجا به اسم سارا حسابی سارا حسابی اتاق 250 اتاق 250 میفرمایید طبقه دوم سمت راست خجالت میگیری؟ حیاله میکنی؟ آبرو رو بردی؟ به اون کاری نداشته باشی تقصیر منه من گفتم بیاد بری تو غلط کردی مگه شر هرته؟ خیاله درزیده؟ این همه چیز دوست ناموز من حسان تو یکی رو درسم برم کار برم کن من باید حسابه این دنگ رو برسم باشه. تعهد برو برگرد نداره پسر جون. تو باید تعهد بری از این به بعد به هیچ وجه مزاحم این دختر خانم نشی. آقای قاضی اون که مزاحم من نشده از هیچ وجه. افشا بی حیا. خواهش میکنم شما ساکت باشید. خانم سارا مجازات شما هم کمتر از این آقا نیست. اما آقای قاضی گناه من که بیشتر به خاطر اینکه عدالت میگه که نباید اون خانم سارا بله قربان بهتر دست از سر عدالت بردارید و اما شما من تعهد نمیدم من میخوام با سارا ازدواج کنم این که خلاف شرع نیست پسر جان اگر پدر دختر راضی نباشه هم گناه هم جرم اون نمیخواد تو دامادش باشی چون پول ندارم به هر دلیلی کسی از پدر بازخواست نمیکنه که چرا با ازدواج دخترش با یه مرد مخالفه اگر تعهد ندی میری زندان ترجیح میدم نه خواهش کنم اون نباید بره زندون خانم سارا ببینید آقای قاضی این خیلی قده ولش کنی انا میخواد تا پای دارم بره باش تعهد اینا فقط میخواد عشق من رو در بیاره البته این مجازات قیمت هم داره خونه منه گرفتی؟ فروشگاه خلوته سرت خلوت شو خودت برو بگیر خب میگیرتش بیمعرفت والا آدم با انصافی بوده وگرنه الان تو پوستت کنده میشد نیما تو شوخی نمیتونی نکنی؟ شوخی چیه خانم؟ والا آدم دردش میاد هزار دفعه بهش گفتم آقا جون این دختره از جنس تو نیست تو به من و پروانه نگاه نکن اگه بابای پروانه پول پیش این خونه رو نداده بود و پدر خدا بیامرز منم اون تاکسی رو به من نداده بود ما الان مثل اون زنزلیل بدبخت باید تو اقامتگاه زندگی میکردیم میشه اینقدر سرکوف نزنی؟ امیدوارم به سرنوشت من دوچار شی اون موقع میفهمی که باید درد بیپولی و عاشقی و شلاق رو با هم مجون کنی و سر بکشی عزیز من کشیدن خوبش هم کشیدن اما چی گذاشتم کنار واقعا بخواستیم تو ناراحت نشی خیلی مخلصی سلام تو معلوم از کجایی پسر؟ سه روز منتظر مطلب جناب علی هستم ببخشید گرفتار شدم مطلب آماده است عکس ها قرار شده نیما آماده کنه تو دو سه روز دیگه برات میاد برو هر وقت عکس ها آماده شد مطلبت هم برو ببینین آقای دارا
من که مادرش نیستم، یه نامادریم. هر کاریم بکنم خدایی نکرده فکر میکنن این دختره رو میخوام از سرم واکنم. ولی به جون بچه‌ام قسم قد دختر خودم دوستش دارم، اما نمیتونم. حسامی به فهم قیامت میکنه. خواهش میکنم خانم حسامی، یک دقیقه بیشتر طول نمیکشه. ببینین آقا دارا، گفتین یه دقیقه ها؟ فقط یک دقیقه، خواهش میکنم. باشه، بس چند لحظه منتظر بمونین چون حسامی گوشی بالا رو کشیده. تلفن رو براش ببرم بالا. ممه. باشه عزیزم، برو تو اتاقت، الان میام شامتو میدم. اگه دست رو قلبم بذاری متوجه میشی چی دارم میکشم. فکر کنم بنده از فردا بعد وسط خونه اینجوری چهار دست و پام راه برم. آره من نمیدونم، اگه تا اینجا نمیتونی بیای تلفنو ببرم. داراست. راست میگی. ببین یه دقیقه بیشتر تو نکشه، حسامی بیاد پدر من رو. باشه چشم. الو. سلام سارا. داراست، معلومه تو این پنج روزه کجا بودی؟ حالا کمتر آبغوره بگیر، زود جمع جورش کن، بابات الان میاد. فرشته جون. بله. مرسی. ای بروجک. دارا خان، اصلا معلومه تو این پنج روزه کجا بودی؟ حالا چرا گریه میکنی؟ بخاطر اینکه پنج روزه حتی یه بارم از جلوی پنجره صاب مرده رد نشدی. من مردم بس که صبح تا شب نشستم کوچه رو پاییدم. من تعهد دادم، خودت گفتی تعهد بده. بابا جون من به تو گفتم تعهد بده، نگفتم که به تعهدت عمل کن. این همه مردم تو دنیا تعهد میدن بعد این آب خوردن میذارن زیر حرفشون. من با همه دنیا فرق دارم. خیلی خوب، تو با همه دنیا فرق داری. حالا بگو ببینم کجا بودی؟ کجا دوست داری باشم؟ زندون خوبه؟ خودتو لوست نکن. کجا بودی؟ بیا پشت پنجره میفهمی. وای دارا چه کار خوبی کردی اومدی. همه پنج روز غیبتتو بخشیدم. مرسی. خب حالا بگو ببینم کجا بودی؟ تو که گفتی بخشیدم که. بابا چون چه ربطی به هم داره؟ بله بخشیدم، ولی خب من باید بدونم تو کجایی یا نه. حالا خوب نبود، از خوابگاه بیرون نیومدم، خلاصه روحیه خوبی نداشتم دیگه. میدونم، مثل من. دارا. بله. میگم چیزه اون چیزه اون حکمه دردتو من. ولی اگه یه کاری بکنی همه دردا یادم میره. باشه، هر کاری بگی میکنم. سارا یه دقیقه تموم شد، زودتر. خب ساعت گرینویچ نیست که مو به مو باشه. هم یه دقیقه هم همه شما با من حرف زدی. شما برو، من الان گوش رو قطع میکنم میارم. آخه من اصلا نمیتونم یه دقیقه با تلفن حرف بزنم. الو. سارا تمومش میکنه یا نه؟ خودم میام پیریز تو تلفن میکشم. وای دارا خان، نازه باید میخواد تلفن از پیریز بکشه بیرون. آره آره باشه، موازه بخواید باشه. مرسی که زنگ دادی. خدافظ. دارم پیش جناب سروان میگم، من همین امروز سارا رو از ارث محروم میکنم. میخوام اینو بدونی که روی یک قرون سارا نباید حساب کنی. شنفتی؟ بله، ولی من هیچ وقت رو دارایی شما و سارا حساب نکردم. اوکی. پسر تو چقدر زرنگی. ببین آقای حسامی، ایشون دختر شما رو همینطوری میخواد، بدون پول و ارث و میراث.
آیا حاضرید این جوون رو به غلامی قبول کنید؟ ببینم اینجا کس و کار چیزی داری یا اونم نداری؟ یه خاله پیر دارم که تو تهران زندگی میکنه. پدر مادرت کجا؟ تو دسفور رفتن زیر آوار. اسباس از خانواده شهده باشه؟ نه خیر، موقع گود برداری همسایه سخت رو سرشون خراب شد. به همون خانت بگو امروز بعد از ظهر بیاد صحبت. هر ساعتی بگین منزل مزاحم میشه. منزل خیر، نه حالا نه بعد. بگو بیان همون حجره. با اجازه. قربون شما. شما بفرمایید امضا کنید. البته اگر تا حالا پشیمون نشدین. نه خیر، پشیمون هم نیستم. بچه ها نیما نیومد. نمیدونم حافلش کن. بفرما اینجا رو امضا بفرما. اینجا رو امضا بفرما. تمام شد. اینجا هم بفرما امضا بفرما. بفرمایید. مبارک باشه با. ولی به نظر من آدم باید خول باشه بعد این همه امضا پشیمون بشه. مبارک. مبارک باشه. نیایی یا میخوای همینطور بسند خیامی بایسی؟ اومدم. دارو یادت نرا آشپز خونه چه اوپن باشه. اوپن باشه. ریختن برم. معلوم از کدوم گوری هستی؟ بابا این دیگه کردش که عروس خانم چه کردن هر الکی؟ پدرشون بردنشون. تو همین پدرزن دیوانه از کار در اومده. نیما دیر اومدی همین جوری هم دریوری به پدرزنش میگی یا؟ ساکت چه تو اجازه گرفتی داره حرف میزنی؟ به جان داره اگه من جای تو بودم دست زنم میگفتم میگفتم آقا جون زنم اصلا نمیخواد بیاد خونه تو. دست بردار بابا نیما، به جای این حرفا دنبال خونه باش. 10 روز بیشتر به من فرصت نداده. اگر بتونم یه خونه خوب پیدا کنم اونجوری تو روش وایسادم. به جان داره من اگه جای تو بودم اون یه جوری دیگه حالیش بود. آخه چه جوری؟ همچین بلندش میکردم، سرش اینطوری میکردم تو این جوبا. آقا نیما شما باز بلبلی تو بچه ها چه ساکت نشستین؟ عروسیه. بله بابا عروسیه. بادا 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 ایشالا مبارک بادا کوچه تنگه بله عروس قشنگه بله دستمون پاش نزنید مرواری بنده بله نکنه. ببخشید استاد، این مصاحبه هایی رو که جمع کردم میتونم موقع پیاده کردنشون از روی ضبط صوت کم و زیادشون کنم یا نه؟ نه شما نمیتونید دفتر تصرف بکنید. این اون چیزایی که شما ضبط کردین میتونید پیاده کنید و آقا دارا تنظیمش میکنه. اون چیه؟ چیزی نیست استاد. لیست کتاباست. لیست کتابا. به به به. از کی تا حالا ما نامحرم شدیم بابت لیست کتابها؟ ببینم. شادامات. دو سه واحد بنگاه معاملات ملکی داری که باید پاس کنی. ساعت 5 بعد از ظهر جلوی درب بزرگ. ساکت آقایون، ساکت ساکت ساکت. مثلا مثلا تو اینجا چیکار میکنی؟ سلام. ای بابا
میکنی؟ دمت گرم. بهم نزن امروز. دم از چی گفتم؟ گفتم این دختر سر بابا رو میکنه به سخت یاد پیش شوهرش. شیرزنی. یاد بگیر. این قبله تو سر این یاد بگیر. خب بابا شنو نکن. من که شیرزن نیستم. اون شیرزنه. ای بابا. فرشته گفتش که زن که موقعی پیدا کردن خونه شوهرش تنها نمیذاره من رو بعد بس آقای فرشته خانم کارش درسته سلام دو ساعت دیگه همینجا میاد دنبال من آقا من یه بنگای آشنا دارم اول میبرم تو پیشون شد که شد نشد که نشد یه استاد یادت نره کار زندگی برای تو پیدا کنه من اسمم رو عوض میکنم سلام عباسیزم چوش و قربان باشم سلام ما خیلی مخلصم سلام تبریک از بدونیم سلام آقای گلابی ها خواهش میکنم بفرم بشید از دوما تازه است به به مبارک باشه دوما رو خونه میگردم قیمت هم که به دوما هر گلی زدیم خواهش میکنم خواهش میکنم شما بفرم بشینید پسر جون با این پولا که به شما خونه یا آپارتمان که نمیدن عزیز من بهترین راهش اینه که بری خونه پدر مادرتون زندگی کنی. پدر جون اگه می‌خواستی بری خونه پدر مادر اون که دیگه ازدواج نمی‌کرد. ببین چی میگه؟ وایس این دقیقو کنه. بس دیگه آقا. من یه بونگای دیگه سراغ دارم. مثل نه این اونی نبود که من میگفتم. مردش رو تو رو بردم با اون آشنا. بابا چقدر تو بی‌تربیت هستی. من میگم این دفعه اصلا بونگا. وایس این دفعه گوش بده. یه خونه سراغ دارم توبلمه. یعنی توبله تو به حرف من اطمینان کن آقا لیوانو خالی نمیتونی نوندی دیگه بس دیگه اصلا امروز آبروی دارا رو بردی دارا بیا بری چقدر جیغ میزنی آجی شوهر آدم اصلا مال بادشی دارم آقا پول ما خیلی کمه من مشکل شما رو حل میکنم با راست میگی آره آقا حل میکنه آجی آقا من میرم حل میکنم برم آقا ای حل دیگه آقا این ماشین جوش هم نه الو یالله خانم بفرمایید خانم بفرمایید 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 عجب چیزایی داره بفرمایید خونه که آفتابگیره دستشویی توالتش هم همینجاست حموم و تلفن دو تا کوچه بالاتره منم باقی دیگه خونه بهتون نشون میدم بفرمایید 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 شما بفرمایید جلوی باقی خونه رو بهتون نشون میدم دارا یعنی ما باید اینجا زندگی کنیم آقا خونه مناسبی که میگی همینه دیگه با این پولی که شما دادین بله با این پولی که شما دادین بیشتر از این نمیشه بفرمایید تو بفرمایید جای خوب بهتون نشون میدم بفرمایید بفرمایید اینجا یکیشه اون بغلی هم هست حیاط هم درست نگاه کنیم یا آقا تو حاضری زن بچه تو بیاری اینجا زندگی کنن؟ این همه دار اینجا زندگی میکنن، این همه خانواده هیچ موقع نق نمیزنن، نه شما سرو میگه میگه این جنی چی؟ دارا بیا یارو میز که دیوونه است، اصلا مخش عیب داره من که گفتم چشم از این کتوله جمع گرده خانم دیوونه چی؟ کی فنیاخیرش نهد آقا داره میگه قدش کتوله تو بطوله هست سامان خوش کرده نه دنبا اوه برای قدیمی هم هست خدمت داره بفهم سر دوم هایی تو برو تو برو تو برو تو برو تو برو تو دیگه اقامت کنی بیا مسئله نیست بفرم بچه ها جلو پاتون های پایین ها نگاه کنید از همه جم بفرم بفرم یه چند سال اینجا بلا استفاده مونده عشق و قیافه افتاده یه دستی به سر و روش اگه بکشین از یه سویت شهرک قبل بهتره ببخشید آقا شما حالتون خوبه؟ منظورش اینه که جای بهتر سراغ نداریم وقتی خونه نیما رو در خدمت باید اجرا بکنم آقا جون من نوکر دارم از صبح تا حالا باهات بودم دیگه دارم میتریکه کلا این خانوم عزیز من بابای بدنش کم شده ببرم پیش باباش که چاکر میگه تو نمیخوای دنبال زندگی آراش چرا من اونجا که قصه ای فردا همه هم دیگه رو کافه نادری میریم آقا کافه نادری یاد دارم خدا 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 نیما شما هم که میرسونی برو گم شو نمیرسی بیا نمیرسی بیا پسر خوبیه دارا یه فکر خوب میخوای از فرشته قرض بگیرم اصلا حرفش هم نزن باشه چرا آخه چه فرقی میکنه ما میخوایم
پولا جور کنیم. ببین سارا، تو تحمل داشته باش، من خودم یه طوری جورش میکنم. آخه دارا، تو چه جوری جورش میکنی؟ اصلا بگو ببینم، تو تا کی میخوای جدا از من زندگی کنی؟ منو تو حتی یه روز زیر یه سقف با هم زندگی نکردیم. خب میگم الان که هستیم. میشه ازت خواهش کنم این شوخی با من ازتون رو با من نکنید؟ تو توقع داری من چیکار کنم ها؟ هنوز چه کاسه‌ای که داری دستم بگیرم؟ اینو درک کن، من باید رو پای خودم وایسم. خب وایسا، چرا دادش سر من میزنی؟ حالا این تحقیق دارام آماده شده. این یارو رئیس. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام شادم. میگم شما قرار بود کافه نادری باشین دیگه. من واسه تو نگفت. چرا اگه فایبرز نبود که 100 سال سی بعد دنبالتون می‌چرخیدین. من فایبرز گذاشته بودم اونجا که فقط به تو بگی بیا اینجا. حالا چه خبر؟ چه خبر؟ دارم من که خستگی می‌میرم. اونه که پیدا کرد. خیلی. پیدا نکردی. نه بابا، فقط وقت اون تلف شد. چرا؟ یه دونه هم که پیدا کردیم خوب بود، گرون بود. چقدر؟ 2,100,000 تومان. چقدر راجع به خونه زندگی صحبت میکنیم؟ دو روز دیگه میخوام بره سر کارش. آقا امشب هم میخوام شام بریم خونه آقا نیما به خرج شادوما. جام جمشید. آقا نیما بسه. ای بچه ها را میزن زلی؟ تو به جایی که بشینی حرفای منو تفسیر کنی اون حلقت رو دستت کن که اینقدر بهش خواهی تو سرت نزن. حلقت کن؟ حالا تو به خونه دستم بود نیما، بگم میتونی یه شر بپا کنی؟ شاکرتیم دیگه. از چش این از این از بفرمایید. بفرمایید. خدا بیا چی کارت کنه نیما؟ ای خونه نداری؟ بی پنه نیما بادو. بادو. چی کار کنم یتیم خونه؟ نیما بفرمایید. پنجره ها اسم تو بوده، قصه اومدنش باز من تنها توی این تاریکی شب ها نشونده. گوجه ببین گوجه ها تموم شد. منه صبر ایوب زمون، صبر گوجه رو بده من بابا. بابا دارم اینا رو پوست میکردم. الهی نباشم اشک تو ببینم. خانم چی شد این رفیق رفقا چی شد؟ این سوروسات چی شد؟ بره تو رو بچه اگه بخونین یه دره بگیرین هوا باشین. توی این پنجره ها آقا اینا ردی تو تو خاله بودو بودو شوهر زنزلیل دومد. بودو باید بخ بودو الان بگیرین سلام چطور؟ چه عجب خوبی شما. بگینو خسته شده. خوب بودی تو دنبال آقا فیروز خانومش. بفرمایی خوش اومدی. چه بود و در این رو انداختی؟ سلام علیکم. این رو انداختی آقای نیما کبابی باز کردی؟ این رو سوزونی بخصو برای که سوزونی با کبستی بوده. آقا میگیرم که بریم که باشیم اون که چون آینه با من رو به رو بود، درد و نفرین درد و نفرین بر سفر با سرنوشته این جدایی دست او. گریه نکن که سرنوشت گر مرا از تو جدا کرد، عاقبت دلهای ما با غم هم آشنا کرد، با غم هم آشنا کرد. چهرش آینه یکیست، آن که با من روبرو بود، درد و نفرین بر سفر این گناه از دست او بود، این گناه از دست او بود. این چیه؟ شادم آمد، مگه امشب آخرین شب معسلتون نیست؟ یادم رفته بود، مرسی.
خب درست نیست شما دو تا ایشا هم با هم نباشین دیگه. امشب با ماشین برین، خوش بگذرونین، بچرخین، دعاش هم به جون ما کنین. دارا، اگه دیر بشه بابا منو میکشه. نه ترس عروس خانم، بابا کاریت نداره، اون با من. شما برید. با من. راستی سیاوش منیجه چی کار میکنه؟ هیچی دیگه، هرچی منیجه بگه دیگه. حتما کم مرگشون اینجا میذارن. شما برین خوش بگذرین. قربونه. خداحافظ. خداحافظ. چکرم. خداحافظ. مواظب باشین، مواظب ماشین باشین، خودتون به درک. خداحافظ. چیه بابا اومدم؟ دارا تو کی میخوای این پولو جور کنی؟ با میشه امشب حرفشو نزنی؟ من اصلا امشب نمیخوام به هیچی فکر کنم. ما مثلا امشب اولین شبیه که با هم تنهایی. از امشب از زندگی لذت ببری. تو ماشین؟ خب اینم یه نوع زندگیه دیگه. باشه زندگی میکنیم در زندگی. چاکرت هم هستیم. ما بیشتر. آی ملت، من میخوام از امشب از زندگیم لذت ببرم. دارا نفوزش همه در نگامو میبنن دیوونه. بسیجی ها شناسنامه رو آماده کن. شبتون بخیر. تشکر. ما زن شوهریم. مدارکتون؟ بفرمایید. میتونید برید. خسته نباشید. شب خوبی داشته باشید. بباشید. حرکت کن. بفرمایید. داشته باش میتنه دیگه. این هم از شانس امشب ما. قسمت نبود امشب با هم باشیم. دارا حالا چی کار میکنی؟ میرم تو رو میرسونم، بعدم ماشین رو تحویل نیما میدم. Thank you.
خب به سلامت، فردا میبینم اگه بابام زندم بذار. نه ترس، بادم جونو به مافت نداره. ببینیم ها تعریف کنم. خدافز دارم. مواظب خود باش. بریم دیگر با بیدار میشه برو بیم فرشته جون خداییش تو یه مادر راست رسکی هست خیلی دوستت دارم خواستم در حق تو مادری بکنم با یه سیری میخوابوندم زیر گوشت آخه بابا چرا من که با شوهرم بودم این وقت شب حالا با من جره بس نکن ما رو بگی بخواب یه حالمو داریم به هم میزنی خجالت نمیکشی هر دو تو یواش حسامی مردم خوابن بی خودی روز من نقش مادرای دلسوز بازی نکن به عوض اینکه راه و چاره زندگی رو بهش یاد بدی به دلگردیاش هم داری کمک میکنی شدی واسطه؟ میفهمی چی داری میگی؟ من زنتم، خجالت داره بردار خانم، آخه این کارا چیه که میکنی؟ خلاف شر کردم؟ بابا چرا نمیفهمی؟ من یه مادرم شاید فردا دختر خودمون بیمادر بشه یکی باید باشه غمشو به دل بکشه تازه اینا زن و شوهرن، حلال هم دیگن چرا باید دوزک هم دیگر رو ببینن؟ خانم ما قرار گذاشتیم خب دارن دنبال خونه میگردن، چی کار کنن؟ خب بگردن آقا جون اصلا چرا دعوا میکنین؟ دیگه دنبال خونه نمیگردیم. تموم شد بریم بخوابیم. یعنی چی دنبال خونه نمیگردیم؟ شما اینقدر باید بگردین تا خونه دلخواهتون رو پیدا کنید. نمیخوام فرشته جون. اصلا ما نمیخوایم دیگه بگردیم. شما حق نداری ناامید بشی. باش. ناامید نمیشی. پس چرا میگی دنبال خونه نمیگردیم؟ خب آخه پیدا کردیم. خب پس اینو زودتر بگو که این همه شر به پا نشه. خب هیچکی از من که نپرسید خانوم خام حرفای این دختر نشو داره دروغ میگه ای بابا خان دروغ هم چیه شما که خونه ها رو ندیدین انقدر خوشگله تازه آشپزخونش هم اوپن فقط یه چیزی که هست این آقای پول پیشو زیاد میخواد خب تونست پول فراهم کنه؟ بله رئیس روزنامه بهش وام داد چون که داره برگشته بود گفته بود یا به من وام میدین یا من استعفا میدم دیگه اونم مجبور شد بهش وام داد خب عزیزم اینو زودتر میگفتی که بابات انقدر عصبانی نمیشد خب من ترسیدم ایشون از خواب پاشن شوهرت باید خیلی شانس داشته باشی که یه همچین دیوونهی پیدا شده که این همه پول بخواد بهش بده بلا فردا قرارمون سر میرسید و اون وقت مثلا چی کارشون میکردی؟ خانم اینقدر با من یک به دو نکن آدرس اینا رو بگیر اون خرت و پرت هم که با این جمع کردی ببر در خونه شون سلام چرا اینقدر دیر اومدی؟ خب ببخشید راه پندون بود راه به من یه علیه آمریکا که حمله کرده به افغانستان بود دیگه چیکار کنم؟ یه فرد منو تو خیابون تنها گذاشتی خب ببخشید حالا اینا چیه دسته؟ این آینه قرآنه آوردم قرار داد که بسیم از همون جای ببریم بزن بخونه میگم دیشب که اتفاق خاصی نیفتاد که وای دار و خدایش فرشته نجات هم داد میگم این فرشته همچه خیلی پره ها چطور؟ به خاطر اینکه همش حرفای اجتماعی میزن میدونی چیه دارم من اگه رئیس تلویزیون بودم همین امروز یعنی همین الان فرشته رو میبردم تلویزیون باش مصاحبه میکردم واقعا دمش گرم من چند صد دفعه به تو بگم به یه خانوم نمیگن دمش گرم چی میگن پس؟ خب یه چیزی میگن دیگه خب عزیز من اگه جاش بود من به جای دمشگر خب چی باید بگم تو بگو کنه شدی ها یه آقا به خانم محترم مثل من نمیگه کنه شدی ها خب اگه خانم کنه بشه اون وقت آقای باید به خانم چی بگه؟ آقای باید بگه دمشگر میگم دارا این آقای حالا بهمون پول میده چک میده چیکار میکنه
یک کدومشو میده دیگه. دارا تو رو خدا بگو بهمون پول نقد بده. آخه چه فرقی میکنه بابا جون؟ نگه نشیده میگن چک ها برگشت میخوره، پول نقد که دیگه برگشت نداره. ببین سارا، از حالا دارم بهت میگم، رفتیم اونجا پول نقد داد، چک داد، رسید خواست نخواست، معطل شدیم نشدیم حرف نمیزنی ها. چرا کلمه ها رو پس پیش میکنی؟ یه حرفه بگو دکونتو جمع کن دیگه. بریم بابا. بفرمه بریم. کجا؟ بفرمه بیرون. یعنی چه؟ بفرمه جمع کنیم اینا، جمع کنیم اینا، جمع کنیم، بفرمه بفرمه. باشه خدا. چی گفتی شما؟ بفرمه بفرمه. آقا جان اونا وسیله شخصی بنده است، من مامورم تمام اینا رو جمع کنم. آخه هنوز حکمی بر ما صادر نشده که شما همینجوری داری شلوغ میکنی و پلم میکنی میری پای کارش. منم مامورم معذور، اگر اعتراض دارین دادگاه ویژه مطبوعات جواب نمیده. خانم بفهم، خانم خوش شما. سلام. سلام. میبینی شما؟ منم متاسفم ولی همه امیدم به شما بود. امیدت به خدا باشه. من چی کنم؟ خواهم بکنم، مرتبا خدا حافظ کنم. خواهم بکنم، خواهم بکنم، خواهم بکنم، خواهم آخه تو این وضعیت واسه اون چه فرقی میکرد؟ ما الان قصه یه روزنامه و چه میدونم چند صد میلیون تومن پول داره. خب پول پیش خونه امام روش. سارا. سارا چی؟ من به بابام اینو گفتم خونه گرفتیم، حالا بهشون چی بگم دارا؟ اقلا بذار من یکم فکر کنم. اقلا بذار من یکم فکر کنم. چه فکری میخوای بکنی؟ بری باغ شمرونتونو بفروشی؟ من اصلا نمیدونم تو چرا اینقدر حرف میزنی. تو چرا حرف میزنی دختر؟ یکم آروم باش دیگه. اصلا واسه چی؟ به چه حقی سر من داد میزنی تو؟ خب معذرت میخوام، مخلصتم هستم. خوبه؟ آره خوبه، منم چاکرت هستم. خوبه؟ ما بیشتر، فقط بذار یکم فکر کنم. من نمیفهمم خونتون اجاره بدین یعنی چی؟ نیما جون عزیز من، تو چرا خنگ شدی؟ اینا قرار بوده امروز قرارداد خونه رو ببندن. خب پول پیش خونه رم آقای دارا خان قرار بوده از روزنامه بگیره که اون بسته شد تموم شد رفت به کارش. حالا موندن به دم و در سارا خونه نشون بدن، میخوان خونه ما رو نشون بدن. همینطوری شازده؟ بله درست. آخه چرا خونه من بدبخت؟ آخه چیزه خونه شما آشپزخونش اوپنه. ای چون آشپزخونش اوپنه بعد ما خودمون کدوم گوری بریم؟ چقدر نق میزنی نیما، ما همش این خونه رو برای نیم ساعت میخوایم. وقتی بابای سارا اومد تو پروانه منی تو اتاق دیگه. آها اولاق جون، پدر مادر سارا نمیگن که تو این همه اساس از کجا آوردی؟ نیما پروانه راست میگه، تو امروز واقعا خنگ شدی. بابا این وسیله یعنی مال داراست دیگه. تو هم اگه این دارا بمیره من از دستش راحتم که مرده و زنده‌اش واسه من مصیبته. حالا کی تشریف میارن؟ هر موقع ما بهشون زنگ بزنیم. خب زودتر گروتون رو گم کنی زنگ بزنن تشریفتون رو ببرید. نیما حداقل یکم رعایت سارا رو بکن. ببخشید معذرت میخوام سارا خانم، عنایت مبذول بفرمایید، تماس حاصل بفرمایید، پدرمادرتون تشریف بیارن گروتون رو گم کنی. تو آدم بهتون نیستی دیگه. من نوکرتم. آقا بفرمایید زنگ بزنید. سارا بلند شو زنگ بزن. الو سلام سارا جون، چطوری؟ مرسی منم خوبم، بابات هم خوبه. خب مبارکه.
آشپزخونش هم اوپنه؟ باشه بهش میگم فردا عصری شاید بیام دیدنتون. خوبه؟ باشه عزیزم. کاری نداری؟ به دارا سلام بده. خداحافظ. کی بود؟ سارا بود تلفن زد. دیگه چی میخواست؟ چیزی نمیخواست. خونه گرفتن گفتن فردا بریم دیدنشون. خیلی خب مبارکشون باشه. باشه مبارکشون باشه. من قرار گذاشتم فردا بریم خونه شون. من حوصله اون دوتا رو ندارم. یعنی چی حوصله ندارم؟ ما فردا با هم میریم خونه شون. داد میزنی؟ داد نمیزنم. باشه میریم. باشه. حالا دنبال چی میگردی؟ جای باچا رو من گذاشتم اینجا. اونجاست. چرا از اینجا بری داری میذاری اونجا؟ همش خور بزن. بایسته میرم اکس ننه بابای منه تو کجا میبری؟ خب ننه بابای من که نیستن اونجا خب خونه منه. خب نباشم مگه حساب ننه بابای تو رو دیده؟ میگم نیما ها من اگه ننم این ریخته بود خودم تو بچگی میکشتم. ببینم شما دوتا چرا اینقدر جهر رو بس میکنی؟ داره بیا آشغال رو بگی بزن به در. بودو بودو آشغال بزدم شانس آورد. بودو آشغال بزدم من اینا رو بدم. سارا میخوای بدی من گردگیری کنم؟ نه خودم بس من اینا رو ببرم. بابا پروانه تو چیکار به اینا داری؟ عزیز من چرا نمیفهمی این کتابا کلاس دارا رو میبره بالا؟ لطفا زود باشی. انجو من نوکرتم ببخشید. من خیلی مخلصم. بچه‌ها اومدن. نیما بیورد کمد. برو قایم شو. نیما بود تو هم دیگه. بابا چی کمد جا نمیشه. بیا بگی دارا. بیور تو کمد جون من بیور تو کمد. توف برو. خواهش تو جونم سرت کنم آقا من یه رو بردی کنم عجب آدمیه من. با نفسم گرفت برو برم این چی خواهد دیگه پیر شدی حاجی. من پیر شدم الان به نشون میده چه بفهمه. خواهش بکنم. خوش اومدی. بفهم سلام هستم. بفهم خوبی سلام هستم. بفهم خواهش بکنم. سلام بابا بفهم. چطوره خوبه؟ بفرم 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 بشینی بفرم چطور؟ سلام علیکم. سلام علیکم. مهندسی این شوفاژ اتاق که درست بشه نیست سواره. آقا جمال سرایدار اینجاست. زحمت های این خونه این دو روز گردن ایشون بوده. وظیفه ما بوده. خانم جان دیگه وار بده دیگه باشیم بریم دیگه. ببخشید یه کار خصوصی من با شما داشتم. معذرت میخوام بابا. قربان شما. ببخشید یه کار خصوصی. زاکن ننه است. ببخشید یه کار خصوصی من با شما داشتم. چطور بابا بالکنم داره ها؟ چی منم داره میندازی بیرون؟ برو بیرون نمیخوام تو خونه نمیتونم. ببین حالا دیگه واسم جمع و جور کنم. خدا حافظ. خوش اومدید. خوش اومدید. خوش اومدید. هلال بفرمایید حسابی. خب بنده کافی دیدی. سلام شما. آقا حسابی نار در خدمت باشین. سلام شما. آقا حسابی. خوش اومدید. خوش نیما یه دوزکم مردم براشون بیار. نیشون کن با گلوی من پوسته تو میکرم. اون چه؟ آی درخنده مردم. پروانه میگم صفره چی بود میسره؟ آقا مگه زن سرایدار روزای ابریشمی سرش نه خود نمیدیم دم دستم بود سرایدار شده بودیم. چهار تا مقدره بدم پول دکتر رو باید بدیم. نیما بیبری مخلی بشن کجا بیام؟ کله پاچه سو کله پاچه سو کله پاچه سو نمیدیم کله پاچه سو بدی خری میام شب بده یک آجور بندازم تو خونه تون دوشک بده نمیشه؟ یه جا رو بنداز تو چیکار کنم؟ خب بنداز دیگه. دارا میگم امشب اولین شبیه که با هم زیر سقف تنهایی ما. فقط ای بشینه که ای بشینه که سقف مال خودمون نیست.
بله. سارا جون بیدارت کردم. سلام فرشته جون، شما این؟ نمیدونستم خواب بودی و الا مزاحمت نمیشدم. نه کاری داشتی؟ نه مزاحمت نمیشم عزیزم، اساسات آوردم، یه لحظه بیا پایین کنم. اساسا رو آوردی؟ آره جایزیت رو آوردم، الان میام. دارا، دارا پاچی که گاومون زایید، باشه دیگه دارا. چیه؟ هیچی بابا، پاشو فرشته اومده اساسا رو آورده. اساس؟ باشه دیگه دارا، آبرومون رفت. پروانه چی کار میکنی تو؟ خودی برو تو اتاق نیما، نه بیرو فرشته اومده. ما داری که آبرومون رفت. چی کار کنم؟ برو برو. سلام فرشته جون. سلام عزیزم. عروس خانم مبارک، شما خوبی؟ بگو اون سرایدار زنش بیان اساسا رو خالی کنه. نه شما خسته این، بریم ما خودمون خالیش کنیم. آره. شما بریم. نه نمیخوام بابات بفهمه اساسا رو به این زودی آوردم، خودمون میچینیم. آخه فرشته جون الان نمیشه. آخه میدونی چیه؟ سرایدار نیستش. بله نیستن. یعنی چی؟ مگه اینجا خونه شما نیست؟ ببخشید خانم، بالاخره این ما بار رو اینجا خالی بکنیم یا نکنیم؟ بذاریم باشه دوباره. آقا چند لحظه شما اجازه بدین. چشم. نیمه چرا همینجوری وایسادین؟ نگاه کنید ببینیم پایین اساسا رو بردارین بیارین دیگه. چیکار کنیم بابا؟ عقل پسر بریم پایین که زن باباش پدر ما رو در میاره. بابا جون بیا بریم. بودو بودو بودو. من که اصلا نمیفهمم شما چی میگین. والا راستشو بخواید ما خودمونم نمیفهمیم، یکم گیج شدیم. ولی چیزی فرشته جون شما برید. بابا من الان دوستا میان خودشون خالی میکنن. آره ما با دوستای دارا همه رو میچینیم، خیال شما راحت باشه. هر جور خودتون سلام میدونید. آقا شما مثل که یه ساعتی باید اینجا منتظر باشه. حسابمو چقدر میشه بدم خدمتتون؟ یه چاره چیه؟ قابل نداره خانم. خواهش میکنم. باشه من حساب میکنم. باشه قابل نداره. آقا من حساب میکنم. شما برید فرشته جون. آقا من حساب میکنم. شما برید. آره بابا سلام برسه. خدا آقا چرا اذیت میکنی؟ خب من حساب میکنم دیگه. باشه چند از اینجا؟ من پول صبحانه‌مو میگیرم. آقا من الان برای صبحانه میارم. تو چند روز بریم خانم. خودمو میخوام چیکار؟ من چه میدونم دارا خان. مرسی آقا، بریم. کجا بریم؟ هیچا بریم بریم. آخه من نمیدونم چه فرقی میکنه؟ فرقش اینه که عزیزم فردا میام میگه فلان چیز من گم شد، اون موقع من چی جواب شما بدم؟ چی شد بابا شازده؟ یه دقیقه وایس الان میای. پس نمیشه آقا. صبر کن صبر کن. چیه بابا 10 تا پارکینگ رفتیم صبح تا حالا. بس نی؟ بابا روتو کم کن دیگه. بابا در جدتون به ما بگین ما چیکار کنیم؟ چیکار کنیم که خلاص شیم از این ماجرا؟ چیکار باید بکنیم حالا ما؟ دارا پلیس. سلام جناب سروان. جونم. این اساسا مال شماست؟ این ماشین مال منه. این اساسی هم مال این خانم و آقاست. سلام جناب سروان. این مسائل مال شماست؟ بله جناب سروان. از کجا آوردین؟ ببینید جناب سروان، اینا جهاز عروسی منه. جهازتون تو وانت چیکار میکنه خانم؟ خب پس باید کجا باشه؟ خب معلومه تو خونه باید باشه. خب ما هم داریم میبریم تو خونه دیگه. خونتون کجاست؟ گیر دادی جناب سروانا. گیر دادی چیه؟ من میخوام ببینم آدرسش کجاست. اینم جهازه مال کجاست؟ ببینید جناب سروان، من ایشون زن و شوهری. اینم عقدنامه. ببینید ایشون داراست، منم سارا. من عقدنامه نمیخوام خانم. من فاکتور این جنسا رو میخوام و از اونجا که آوردیم و اونجا که میخوایم ببریم. همین. بابا جون اصلا از همون جایی که آوردیم ببریم نشون بدیم که بدون اینا مال شماست. آخه اونجا که خونه ما نیست که. بابا حداقل میتونه شهادت بده اینا مال شماست که. من که عقلم کارم. دارا. جناب سروان جون یه لحظه بیا من در خدمت باشم. یه دقیقه ببخشینو. آخه این چه کاری بود نامادری تو کن؟ ادارا بیچاره خواسته بهمون محبت کنه. دوستی خاله خرسه دیگه.
حالا از من بدت میاد؟ ببین هرچی مشکلاتمون بیشتر میشه ما بیشتر مخلصت، ما هم بیشتر چاکرت. واقعا دست شما درد بکنه. جناب سرمان فرمودن برگردیم پیش پدر مادرتون بگیم غلط کردم. خونسرد باش حالا بابا رفت. حالا چیکار کنیم؟ سوار شو بگیم. سوار شو بگیم. چیکار کنم؟ سوار شو. سوار شو بریم تا بعد بگم انقدر سوار شو بریم. سوار شو بریم. چی شده تو حالا؟ اگه من به خدا علاف این نادونی های شما ها نبودم آها تا الان وزم خیلی بهتر از این شده بود. بابا گیری کردی ما از شما. ببین حرف دهنه تو بفهم و نادون خودت یا؟ پسر به علی عجب پر روی هستی تو. بهت میگم حرف دهنه تو بفهم، میفهمی؟ ببین شبیش بیان جبینه یا زید رفت و قلب کن بکنم بزرم کریه که میگم هنوز دلخوری؟ از چی؟ خب از دعوامون دیگه. از دعوانم ولی این گوش کوبیدن چرا؟ میگم از دست من ناراحت نباش، خسته شده بودم قاطی کرده بودم. ببین تقصیر منم بود، منم خسته بودم. بعضی وقتا آدم توی کوچه پس کوچه های زندگیش همچین گیر میکنه و وامیمونه که نمیدونه چه خاکی باید تو سرش بریزه. ولی بهت قول میدم بعد نهار حتما یه جایی رو پیدا میکنم. میگم آقای راننده نکنه ما رو تو خیابون ول کنید. نگران نباش عروس کوچولو، نگران نباش نهارتو بخور. ما بچه پایینیم و نامردی تو ذاتمون نیست. نهارتو بخور، واسه امشبتون یه جای 20 سراغ دارم. کیه؟ اومدم. سلام علیکم. سلام، مهمون داریم، یالله باشه. یالله باشه مرد با همه. سلام. بیا. یه تازه عروس و تازه داماد. بفرمایید. بابا چهار تا دونه گوجه، دو تا دونه تخم مرغ، تنگ هم میشه املت، یه دونه پاتیل، زردچوبه و نمک و آب جوش میشه اشکنه عمه، یه پیاز گروب، همچی میشینیم دور هم میخوریم با صفا. میخوام نماز بخونم، بپر غذا رو درست کنم. میشه کارات همینجوری. اصغری هم دیگه. بفرمایید. ببخشید. همش تقصیر این اصغر آقا بود. وگرنه من یه غذای بهتر درست میکردم. نه خانم خیلی ممنون. خیلی هم خوبه. شما زحمت نکشید. خواهش میکنم. ببین اینو میگن املت مخصوص زهرا خانوم با پیاز مخصوص. بفرمایید نوشه چون کنیم. بفرمایید. بشقابتون رو هم بدیم. شما زحمت نکشید. نه او خواهش میکنم. بفرمایید. ببخشید تو رو خدا. امشب خیلی بهتون زحمت دادیم. ببخشید دیگه. جا کوچیکه و شرمنده. شما مزه. اینم تنگ آب، بالی سرتون گذاشتم. مرسی، متشکرم. امیدی ندارین. خیلی ممنون. شب شما بخیر. ببخشید زحمت دارید. مرسی. زحمتی. ببینم دارا خان، شما فردا میخوای چیکار کنی؟ میریم هتل. پس فردا چی؟ آخه آدم اینطوری میتونه زندگی کنه؟ چیکار باید میکردم که نکردم؟ باید میذاشتی من برم از فریشته پول قرض بگیرم اما نذاشتی. دوست ندارم، میفهمی؟
دوست ندارم. منم اصلا دیگه تحمل ندارم. اصلا من دیگه طاقت ندارم. وایسا ببینم کجا داری میری؟ خوابن. آقا جون من دیگه نمیتونم. خب اینه که گفته بود. من اصلا میخوام برم خونه بابا. اینطور انتظار داری برم به پاشون بیفتم میگم غلط کردم دیگه نمیتونم. برو بابا. من اصلا نمیدونم این چه غرور احمقانه ایه که تو داری. اصلا تو میفهمی غرور یعنی چی؟ بچه پول دار دارا. اینجوری به من نگو دارا. ما از اولم به هم جور نمیدیم. آخه من دیگه باید چی کار میکردم که با هم جور بشی؟ من به تو گفتم یه دونه اتاق هر جای این شهر خراب شده بگیری میام با زندگی میکنم. اهلش نیست. هوای محله با تو سازگار نیست. هست. نیست. هست. نیست. آها ببینم اون وقت آقای داراخان شما میتونی واسه من یه خونه شیک شمال شهر بگیری؟ معلومه که نمیتونم. همینه دیگه. بگو من میخوام به این جواب برسم. اینو بگو که چی میشه؟ من چه میدونم. لابد میخوای واسه خودت راه فرار پیدا کنی. کی از هم جدا شد؟ ببخشید. بله. صابونه حاضره. دارا بلند شو. کجا تاشو میبری؟ دادگستری. بله. سارا اشکاتو بکن. رفتیم اونجا گریه نکنی. باشه. بذار حداقل این کارمون این آدم بزرگا باشه. باشه این آدم بزرگا باشه. دارا بدی ما پروانه نمیگی؟ نه نمیخوام اونو بفهم. آقا ببخشید این شعبه‌ای که زن و شوهر از هم جدا میشن کجاست؟ شما هم میخواید از هم طلاق بگیرید؟ چند وقت با هم ازدواج کردید؟ 27 روز. دارا خان 28 روزه. بله با امروز میشه 28 روز. حالا 27 روز یا 28 روز خب بگیم مشکلتون چیه؟ ما با هم مشکلی نداریم. پس اگه مشکلی ندارید چرا اینجا درخواست طلاق کردید؟ نگفتین چرا؟ به خاطر اینکه همدیگر رو دوست داریم. بیا دختر آروم شدید با هم حرف میزنید. بگید ببینم زن و شوهری که همدیگر رو دوست دارن چه
چرا میخوان به این زودی از هم جدا بشن؟ ما مجبوری. یکی یکی تو بگو مرد جوان. ببین آقای قاضی، من با جیب خالی ازدواج کردم، نتونستم حتی یه خونه برای زنم اجاره کنم. ای وای آقای قاضی، دروغ میگه، این آپارتمان گرفت، من توش نرفتم. آقا اینطوری نیست، داره دروغ میگه، من نتونستم خونه بگیرم براش. ببینم دارو خان، مگه رئیس روزنامه تو نکن به طول قرض میده؟ خب روزنامه رو که بستن. دیدی من بیچاره راست میگم، این دروغ میگه. باز که شلوغ کردین که. ببینم پدر مادرتون کجا؟ وای آقای قاضی، اصلا بابام نباید بفهمه. نشد تا پدر مادرتون نباشن من کاری نمیتونم براتون بکنم. تو رو خدا، خواهش میکنم، چون بچه‌تون. ببین آقا، ما قرار بود که روپای خودمون وایسیم، با هم دیگه زندگی کنیم، کسی هم قرار نبود تو کارمون دخالت کنه. الان هم دوست نداریم کسی دخالت کنه. من دوست ندارم بابا این به من بگه بی عرضه بودی. یعنی چی؟ اون اصلا چه حقی داره به تو بگه بی عرضه؟ آخه بعد از 27 روز. ببخشید آقای قاضی، 28 روز. خیلی خوب، 28 روز. وقتی آدم جا میزنه بی عرضه است دیگه. من بی عرضه نیستم. فکر میکردم اش میتونه جای پوله بگیره، ولی دیدم تو این شهر همه چی مرده پوله. دیدین این نمیخواد باور کنه که تو این شهر عشق هنوز زنده است. حرف زنتو شنیدی؟ این میخواد به من امید بده. شما که میتونین اینطوری نیست. تو آبرو هرچی مرد بردی. چی میگی پسر؟ این مرد که باید به زنش امید بده. تو زندگی واسه استوار و مردونه و هرچی خواست زنشو ببره به خودش. کجا بکشمش؟ با این پولی که من دارم هیچ جا بهمون خونه نمیدن. هر جا رفتیم گفتیم خونه، گفتن غلط کردین ازدواج کردین، برین خونه پدر مادرتون. برم کجا خونه بگیرم؟ بعد دارم ببرمش تو بیابونا زیر چادر و بیغوله و نمیدونم اینجا جا زندگی کنیم. خب عزیز من، اگه زنت بیاد ببرش. من بهش گفتم تو هر جای این شهر خونه بگیری من با تو زندگی. تو دیشب نبودی گفتی میخوام برم خونه بابا؟ ببین عزیزم، مرد باید برای لوس کردن زنش هم برنامه داشته باشه. زن رو احتیاج دارن، همونطور که به لباس و غذا احتیاج دارن، به لوس کردن احتیاج دارن. برو تو برو، فهمیدم که زن خیلی خوبی داری. تو هم پسر خوبی هستی. برید دست به دست هم بدید و وایسین تو رو مشکلات. نباید آدم با یه همچین صحنه‌ای مواجه بشه و یا علی هست اومده جا رو خالی کنه. برید ان شاء الله موفق بشید. بریم به سلام. ای مردمان از من نیاید مردمی، دیوانم نندیشد آن کندر دل اندیشیدن. دیدی بهتون گفتم مشکلاتتون حل میشه همه؟ باید جای شک داره، باید خدا رو شک کنین شما. حالا کدوم طرف پهله بون؟ فعلا بریم، بهت میگم. نگاه کن مردی که دیوونه چی ما رو از کار کاذبه انداخته، علاف کرده تو شهر داره دور خودش میگرده. بابا نیما جون، عزیز دلم، حتی فکرشو کرده که داره میره دیگه. چی میگی خانم؟ فکرشو کرده این الاغ اگه فلتاش که به حرف من گوش میده. نیما جون تو درست نمیتونی صحبت کنی. نه آقا جون درست نمیتونم صحبت کنم. آقا نیما، حتما فکر یه جاییو کردن، میخوان ما رو سورپرایز کنن. خانم فکر یه جاییو کردن. بچه شدی شما، من این آدمو میشناسم. منیجر راست میگه. خفشه تو زن زدی. منیجر راست میگه. آه ساکت دیگه. کلید ماشین بده. چه غلطی میخوای بکنی؟ با تو آقا بارا رو همینجا خالی میکنیم. آقا این گونه خونه سیار این همه thank you.
بده بیارم و قور نزن دیگه. یا تو از اول عقل نداشتی یا عقل از سرت پریده. آقا جون تو که میخوای بیا اینجا چادر بزنی حداقل میرفتی دانشگاه بفهمن چه بلایی سرت میاد. میرفتم اونجا که بیام بگیرم ببرن. آقا چقدر سادی، حالا فکر میکنی اینجا میذارن راحت زندگی تو کنی؟ اینجا زمین خداست، هیچ کس اعتراض نمیکنه. هر کاری میخوای بکنی بکن، دیوانه شو دیگه. من سارا رو با خودم میبرم خونه خودم. من که نمیام، هر جا دارا باشه من همونجا. دندت نر، هر کاری میخوایم بکنیم بکنیم. خانم بیا بریم. یه که سیم داری برات برق بکشم، شب که نمیشه بی برق بمونی داشت. آها اینم از برق. دارا بیا. مامورا با دو عقدنامه شناسنامه رو برده بیار. شب بخیر. شب بخیر. فیلم برداریه؟ نه خیلی جام سرما. پس اینجا چیکار میکنیم؟ زندگی میکنیم قربان. اینجا تو چادر؟ خب ببین جناب سروان، ما دو تا زن و شوهریم، جایی هم نداشتیم زندگی کنیم. بله بعد به خاطر همین اومدیم تو چادر. البته عقدنامه داریم ما، بفرمایید. ببینیم شناسنامه همراهتونه؟ بله بله این هم شناس. چند لحظه بکش. بیست و پنج مرکز. در خصوص زن و شوهری که در چادر زندگی می‌کنن. دروغ نمیگن زن و شوهر هستن؟ نه خیر قربان، دروغ نمیگن، زن و شوهر هستن. بسیار خوب، کارشون نداشته. بله قربان. موفق باشید. موفق باشید. شب شما بخیر. دارا، افسر باحال بودا. به افسر که نمیگن باحال بود. چی میگن؟ میگن افسر خوبی بود. Thank you.
آسمون زمین داره سر به سرمون میزنه. آخه اینم شد شانس، اینم شد زندگی. حالا آروم باش بابا، بستمه دیگه. به کی بگم کم آوردم؟ بابا غلط کردم، گوه خوردم دیگه، نمیتونم، نمیخوام. حالا داری عرض میخوری؟ با این گرمیشی رو بگم پتو بیاره. بذار ببینم علاءالدین داره برات بیارم. پدر جان بفرمایید. علاءالدین داریم به ما بدید. یه لحظه صبر کنید جان. بفرمایید. دست شما درد نکنه. آیت دین لازم دارید که دعوتی نکنید. دستتون درد نکنه. چش حتما. بفرمایید. بفرمایید. کاش که رفت دادم دوزی، حداقل یه زندگی راحت برای دوست میکرده. آره تا آخر عمرت هم میرفتی پشت میلای زندون، خیلی راحت. میگه بده، آب و برق مجانی، غذا هم که بود، تو هم میومدی ملاقات. نه من اصلا هم نمیومدم. دروغ میگی. آره آخه من حسرت بدنی یه شوهر زندونی هم. بابا شوهری که نتونه دوتا بند چادر رو صفر کنه به دلش جرس میخوره. بابا دانتو چرا اینا همش بهونه است. بهونه برای چی؟ تو چه چرت و پرت میگی؟ بهونه برای اینکه راه آبرو من داره بره خونه بابات. دارو من که این حرفو زدم؟ تا دلت همینه. تو من گرد تل داره من خبر داری؟ کار سخت نیست. وقتی اصل زندگی اینجوری پیچ میخوره، بابا من کم آوردم، تو که ناز پروردی دیگه هیچی. نه خیلی اصلا اینجوری نیست. هست. نیست. هست. تا فردا صبح میگی نیست، میگم هست. آره آقا جون هست. خسته شدم دیگه، میخوام برم خونه بابام راحت باشم. دیگه دلم نمیخواد آواره باشم، تو پارک بخوابم، جازم زیر باد بارون باشه. خیلی راحت شد. راحت شدم، حالا میتونم بنفس بکشم. راحت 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 میخوام تمومش کنم. اگه سرکوف نمیزنم به باباد بگو فردا بیا دادگاه برای طلاق. بس قرار قام میگم صبح بیا دست رو جمع کنه ببری. همینو میخواستی؟ میخواستی دختر برای بدبخت کنی؟ خونه نشینش کنی؟
غرور احمقانت زندگی دختر منو سیاه کرد. چه نمیتونستی توانش رو نداشتی، ارزش رو نداشتی، برای چی این همه پافشاری کردی؟ آقای دارا کریمی، گفتم بیبریم، کیف منم بردار.